میکنم برنامه‌تون، به همه شمایی که برنامه ولتاژ قبلی رو نگاه کردین، پیشنهاداتون رو فرستادین و کانال یوتیوب رو سابسکرایب کردین و همه در واقع دوستانی که کمک کردن به انتشار اون ویدیو. امروز دلم میخواد به یک سخنی از حامد اسماعیلیون اشاره بکنم و اساساً بحث رو روی این موضوع بذارم که چقدر اهمیت داره که ما در رابطه با آینده ایران حرف بزنیم. خیلی مشخص و دقیق. با این جمله‌ای که حامد اسماعیلیون در یک بیانیه و سخنرانی که داشت مطرح کرده شروع میکنم که گفت: برای افتادن عده‌ای از اسب قدرت و آمدن عده‌ای دیگر بر سر قدرت نمی جنگم. آنچه میبینم یک انقلاب است. میدونین که در انقلاب ژینا به ویژه نقش مهمی داشت در بسیج و سازماندهی ایرانیان در خارج از کشور. تظاهرات معروف 20 اکتبر در سال 2022 یعنی در بحبوحه انقلاب ژینا و خیزش اخیر توسط حامد اسماعیلیون فراخوانش داده شده بود. تظاهراتی که نزدیک به 100,000 ایرانی از سراسر جهان در اون شرکت کردند و نشون دادن که به این فراخوان جواب مثبت میدن. پس از اون و پیش از اون هیچ کس و هیچ سازمان سیاسی دیگری قادر نبوده چنین بسیجی بکنه و البته هیچ وقت ما در چنان فضایی که خارج از کشور التهاب کمک و حمایت از جنبش درون رو داشته باشه و جنبش درون هر روز در خیابان‌ها حماسه تازه بیافرینه هم نداشتیم. اتفاق مهمی بود و حامد رو به یکی از کاراکترها یا اکتورهای مهم خارج از کشور بدل کرد. وقتی حامد اسماعیلیون میاد میگه برای افتادن عده‌ای از اسب قدرت و آمدن عده‌ای دیگر بر سر قدرت نمی جنگم، جمله درستی است. و وقتی آقای حامد اسماعیلیون این جمله بسیار بسیار درست رو میگه، نمیگه ولی برای چی مبارزه میکنن. دادخواهی بخشی از مبارزه ماست و پیوند مستقیم خورده با کل این سیستم و ساختارش. در چه سیستمی میتونه یک دادخواهی واقعی صورت بگیره؟ چجوری ما این سیستم رو ایجاد میکنیم؟ اینا حرفایی نیستش که ما ازش بگذریم تحت عنوانی که الان وقتش نیست. هشتگ بزنین بگین همین الان وقتشه. از همین امروز بخوایم از همه کسایی که ادعای رهبری جنبش مردم ایران رو میکنن و از همه کسایی که میتونن، شاید ما امید داریم که رهبران برجسته‌ای باشن و بتونن در انقلاب آتی، نه فردی ضرورتن، شاید یه جمعی، شاید یه موقعی بالاخره ایرانیان تونستن چند نفری دور هم بشینن و بعد از چند ماه بدون اینکه بفهمیم اصلا قهر نکنن. اگه این اتفاق بیفته اتفاق خجسته است، ولی اگر این اتفاق بیفته یکی از شروط لازمش برای اینکه اعتماد من و شما رو جلب بکنه اینه که برنامه هاشونو برای اون انقلاب آتی ارائه بدن، بگن در آینده ایران چه خواهند کرد و از چه چیزی دارن حرف میزنن. من و شما، ما آدمای به اصطلاح عادی خواسته هامون رو مطرح میکنیم. فقط کسانی که در سیاست دارن حرفه‌ای کار میکنن و مسئلهشون موضوع سیاسته و میخوان که در تحولات سیاسی نقش بازی کنن، وظیفه دارن که این خواسته ها رو تو جامعه بشناسن، جمع آوری بکنن و برای رسوندن مردم به اون خواسته ها یک برنامه ارائه بدن. یعنی خیلی خلاصه و روشن. شما یه مهمونی تولدم میخواین بگیرین، روشن میکنین چند تا مهمون دارین، چی میخواین براش بپزین و کیکتون از کجا بخرین. اگر برای یک جمع دوستانه ما مجبوریم برنامه ریزی بکنیم، چجوری میشه که ما هنوز از بسیاری از کسانی که نقش این رهبری به عهدهشون گذاشته شده یا خودشون ادعا میکنن هنوز نشیدیم راجع به برنامه‌های آتیشون؟ آیا وقتش نرسیده که کسانی چون حامد اسماعیلیون و بسیاری دیگر
در مورد برنامه آینده و نه فقط رویاها حرف بزنن. مشخصا بگن از دولت آینده چه انتظاری دارن و اگر خودشون در دولت آینده نقشی داشته باشن چه خواهند کرد. اگر من امروز حامد اسماعیلی رو مثال میزنم، نه برای اینکه دیگران برنامه دارن و احیانا خدای نکرده فکر کنین بیچاره حامد اسماعیلی تنها کسیه که برنامه نداره. نه، وضع از اینا خرابتره. آقای رضا پهلوی در سخنرانی اخیرش عنوان کرد که مردم ایران از من خواستن رهبری دوران گذار رو به عهده بگیرم، من گفتم میپذیرم. برنامه رضا پهلوی چیست؟ یه نگاه بکنی میبینی یه برنامه 5 گانه ارائه دادن، براتون اینجا عنوان میکنم: حمایت حداکثری از مبارزات مردم ایران. برنامه خوبیه، منم اجراش میکنم. 2. فشار حداکثری بر رژیم. برنامه اپوزیسیون بوده همیشه، عالیه. 2 تا نکته همسان و همگون داریم. البته ممکنه فشار حداکثری از لحاظ اونا نشستن با ترامپ باشه، قطعا ترامپ انتخاب من نیست برای فشار حداکثری از آن نوع. اما 3. ریزش حداکثری. اینجا ببخشید میخندم، ولی نه اینکه موضوع خنده داره، موضوع جدی است، ولی اینها مضحک بیانش میکنن. وقتی میگن ریزش حداکثری، من نمیدونم چیو میگن، کی قراره بریزه بعد از 40 خورده سال. احتمالاً منظور، نمیخوام بگم فرخی، نه اسم نمیخوام بیارم، فرخ نژاد و اینا، منظورشون بالاتره، در حد فرماندهان میانی و ارشد سپاه و غیره است. ببینید اینا به ما میگن 57، اما با ریزشی ها میتونن کار بکنن. براتون باید سوال بشه. 4. سازماندهی و بسیج ایرانیان. اوکی؟ این کارم که سالها ما تو ابعاد دیگه کردیم، دیگران هم دارن این کار میکنن. منظور اونها از سازماندهی و بسیج ایرانیان، اگر اون کاری باشه که تو فضای مجازی میکنن، نگران کننده است. 5. ارائه چشمانداز اقتصادی برای دوران گذار. جامعه یکی از دلایلی که میریزه تو خیابون، شورش میکنه، میخواد انقلاب کنه، تظاهرات میکنه، جلوی گلوله مزدورای رژیم میسته، اینه که به عینه زندگیش تباهه. بسیاری از شما که دوستان من هستین در فضای مجازی، سالهاست همدیگر رو میشناسین، من میدونم که دارین برای خرید یک گوشی، برای رفتن به یک پزشک، برای استفاده از یک دارو، برای رفتن به دانشگاه، برای خوابگاه، برای درآمد عادی گذران زندگیتون مستقلاً چقدر تحت فشار هستید. پس مسئله اقتصادی مهمه. سارینا یادتونه چی گفت تو اون ویدیو معروفش؟ مردم یک کشور چه انتظاری میتونن داشته باشن از کشور خودشون؟ رفاه. یه چی داری؟ چقدر از برابری و آزادی کنارش گفت. اگر موضوع وضعیت معیشتی مردم و وضعیت اقتصادی جاهای مثل بلوچستان، کردستان، اهواز و مهمه، اگه وضعیت معیشتی شما و رسیدن به یه زندگی که بتونین بدون دردسر یه تئاتر برین ببینین، یک سفر سالانه داشته باشین، خونه بالای سر داشته باشین، تحصیلتون رو بکنین و غیره مهمه، باید بگن برنامه اقتصادیشون چیه. باید بگن پول نفت ایران چگونه پخش خواهد شد و کجا و تحت چه کنترل و نظارتی. باید بگن معدن طلای ورزقان که امروز با
طرف چینی داره استخراج میشه و معلوم نیست اصلا کجا میره، کی حساب کتابشو میده. مافیای داخل و خارج دارن میخورن و میبرن سرمایه های ملی این مردم رو. باید به شما بگن اینا چی میشه. چجوری میخوان با بیکاران این جامعه برخورد بکنن؟ چجوری میخوان موضوع هزینه تحصیل رو برطرف بکنن و اینه که اگر درسی از انقلاب 57 میخوایم بگیریم، من به عنوان یه 57 کهنه‌کار بهتون میگم، اینه که فقط برای اون چه که نمیخوایم مبارزه نکنیم. تا وقتی هدفمند ندونیم چه به جای اون آنچه هست میخوایم، به عنوان آرزو، به عنوان خواسته، قرار نیست شما برنامه عملی بدید برای آینده، ولی شک بکنید به نگاه‌هایی و کسانی که از شما میخوان، میگن امروز وقتش نیست. یادتونه اون جمله معروفی که گفته شد که بیاین هموطنان عزیزم درشکه رو جلوی اسب نبندیم. الان راجع به شکل حکومت بحث نمی کنیم که سلطنتی باشه یا جمهوری، اینو صندوق آرای مردم معلوم میکنه. مسئله محض نیست، مسئله درشکه رو جلوی اسب بستن هست. باز گفتم اولویت چیه؟ ما که الان قانون گذاری نمی کنیم که سرش بخوایم بحث بکنیم. اگر ما قرار راجع به قانون صحبت کنیم، باز مجلس مؤسسانی تشکیل بشه که به نظر من تنها نهادی است که میتونه راجع به این مسئله گفتمان بکنه. اصلا بحث زودرس راجع به اینکه قانون چه خواهد بود بی‌معناست. بلکه ما هنوز مکانیزم تصمیم گیریشو نداریم که راجع به این مسائل فکر بکنیم. اولویت واسه همه ما این باشه که چنین مجلسی رو داشته باشیم که در اونجا سر این مسائل بحث بشه. همین قضیه اولویت دادن و درشکه رو جلوی اسب بستن. بعد خب رهبر دوران گذارم میشن، طبیعتاً آدم‌های خودشون هم دارن برای وزارت و وکالت. بعد شما چه تضمینی دارین که بتونین برنامه عمل بخواین؟ اساساً کجای کاریم؟ یعنی هر کدوم از ما واقعا باید از خودش سوال کنه در اون دولت بعدی که قرار درست بشه، نقش حقوق من چجوری تضمین میشه؟ خب نمیتونیم که از این سوالا نکنیم. یه نکته رو میخوام بهش اشاره بکنم، این که اگر ما میپرسیم که برنامه‌تون چیه، راجع به چی حرف میزنیم؟ راجع به میپرسیم که شما راجع به حقوق زنان چی میگید؟ مردم حق دارن بدونن شما چه نقشه راهی برای آینده ایران کشیدید و این نقشه راه مال خودتونه یا برای مردم ایران. یک، زنان. راجع به شکنجه، زندان و اعدام چی میگین؟ حق داریم ما بپرسیم. دوستانی مثل حامد اسماعیلی و دیگران هم باید به اینها جواب بدن، به این سوالات. شکنجه، زندان، اعدام که داریم میگیم، اون کسانی که امروز میان مینویسن ساواک خواهد آمد، این بار فلان خواهد کرد، باید جوابگوشون کنیم. دیر میشه ها. میتونه دوران گذارت 45 سال دیگه بکشه ها. اونطور که سال 57 میگفتن دیو چو بیرون رود فرشته در آید، دیدیم که نشد، دیوی رفت و دیوی دیگر آمد. یا فرشته ای رفت و دیو دیگر آمد، هر جوری دوست دارید معنیش کنید. موضوع آزادی‌های سیاسی چی میشه؟ حق دارن آدم ها حرف بزنن، انجمن داشته باشن، سخنرانی بکنن، بیان تظاهرات، احیانا یه موقع بیان بگن مرگ بر شاه. حق دارن؟ یا بگن مرگ بر اون دولتی که سر کاره، رئیس جمهورش رو علیه شعار بده. موضوع تشکل‌های مدنی کارگری، دانشجویان و غیره چی میشه؟ حق دارن تشکل داشته باشن و از امکانات دولتی استفاده بکنن؟ تضمیناش چیه که شما این حق رو اجرا میکنید؟ موضوع سیاست خارجیتون بر چه اساسیه؟ و موضوع نیروهای سرکوب و امنیتی و کسانی که در سرکوب دست داشتن و موضوع دادخواهیتون چجوری قرار عملی بشه. اینا بحثایی است که من امیدوارم که هم شما بهش فکر بکنید، برای اینکه اگر انقلاب 57 شکست خورد و به نتایجی که آرزو و آمال بسیاری از مردمی بود که اون روزها اومدن تو خیابون نرسید، دلیلش این بود که
نمیدونستن یا به چالش نکشیدن آنچه را که اسلامگراها روزها میگفتن، برای اینکه فکر میکردن حالا شاه بره، بحث سیاسی بعد مرگ شاه. یکی از دلایل این که انقلاب ژینا نتونست به موفقیت قطعی دست پیدا بکنه در رابطه با سرنگونی جمهوری اسلامی دقیقاً عدم آمادگی ذهنی جامعه بود برای پذیرفتن یک رهبری، برای اینکه نه برنامه ارائه شده بود، نه این جامعه اون برنامه ها رو میشناخت که بر اساسش اعتماد بکنه و بره جلو، در صورتی که شرایط عینیش موجود بود. هر وقت شما رو حتی برای 1 ساعت دعوت به سکوت کردن و اولویتی براتون تعیین کردن شک بکنید. حتی گاهی اوقات به شک کردن خودتونم شک بکنید. شک یک قسمت انقلابی است. تو برنامه